سلام به دوستان عزیزم. در جلسه پیش یاد گرفتیم چجوری از اپ ها در پروژه خودمون استفاده کنیم. در این جلسه میخوایم از قسمت اپس برای ایجاد بک‌گراند در صفحات طراحی خودمون استفاده کنیم. برای این کار کافیه بر روی گزینه اپس کلیک کنم و عبارت بک‌گراند رو در بالا سرچ کنم. آیکون اول رو انتخاب می کنم و از بین بک‌گراند های موجود طرح مورد نظر و دلخواه خودم رو انتخاب می کنم. برای مثال من می خوام برای این صفحه از طراحی خودم یکی از بک‌گراند ها رو استفاده کنم. یک بار بر روی صفحه طراحی خودم کلیک می کنم و یک بار بر روی طرح بک‌گراند انتخابی کلیک می کنم. همینطور که میبینید بک‌گراند من قرار داده شد. برای پاک کردنش هم بر روی اون کلیک و گزینه دیلیت در بالا رو میزنم. دقت کنید که گزینه دیلیت در بالای صفحه طراحی کل صفحه طراحی من رو پاک میکنه. بنابراین از گزینه دیلیت در بالا برای حذف بک‌گراند باید استفاده کنم. مورد بعدی دیگه‌ای که در طراحی کتاب‌های الکترونیکی اهمیت داره استفاده از واترمارک برای حفاظت حق کپی رایت طراحی خودمون هست که به دلخواه میتونیم از اون استفاده کنیم. البته بعد از دانلود کتاب به صورت PDF امکان ایجاد واترمارک وجود داره، اما اگر بخوایم در کنوا این کار رو انجام بدیم چه کاری باید انجام بدیم؟ برای این کار وارد صفحه اصلی خودمون در کنوا میشیم و گزینه کرییت دیزاین رو انتخاب میکنیم که این گزینه ممکنه برای شما در بالا سمت راست قرار گرفته باشه. چون کتاب من سایزش در همون ابتدا A4 بود، الان هم برای طراحی واترمارک من سایز A4 رو انتخاب میکنم. اما شما میتونید سایزهای بزرگتر یا کوچیکتر رو هم انتخاب کنید. بعد از انتخاب سایز بر روی گزینه تکست کلیک می کنم و از یکی از هدلاین ها استفاده می کنم. عبارتی که می خوایم نوشته بشه در بک‌گراند صفحه رو تایپ می کنیم که این عبارت میتونه اسم برند شما باشه، جیمیل شما باشه و یا حتی میتونید عبارت دو نات کپی رو به صورت بک‌گراند قرار بدید. که من الان از برند خودم استفاده میکنم. به سایز مورد نظر خودم تبدیلش میکنم و از بالا در کنار همدیگه قرار میدم. میتونید هر دو رو با همدیگه کلیک بکنید، سلکت بکنید و موقعی که با همدیگه سلکت میشه میبینید که عبارت گروپ در کنار قسمت ویرایش قرار میگیره. این نشون میده که شما میتونید چند لایه انتخابی رو با هم عملیات ادیت روش انجام بدید. به همین صورت گروپ اون رو کپی میکنم و به ترتیب در پایین گروه قبلی قرارش میدم. حتی میتونم از یکی از این عبارت ها کپی بگیرم، زاویه 45 درجه انتخاب بکنم و یا زوایای دیگه که به دلخواه شما هست و به صورت دلخواه خودم چیدمان بکنم در صفحه. این بستگی به سلیقه شما داره. شما میتونید از یک تا چند عبارت رو در صفحه خودتون ویرایش بکنید و قرارش بدید. خب من صفحه‌مو به عنوان نمونه به این صورت طراحی کردم. بعد از اون گزینه شیر در بالا سمت راست رو میزنیم و گزینه دانلود رو انتخاب میکنیم. در هنگام ذخیره کردن طراحیمون اگر گزینه ترانسپرنت بک‌گراند رو تیکش رو بزنیم، همینجور که میبینید باید امکان از استفاده از نسخه پرو که پولی هست رو داشته باشیم، ولی با استفاده از این گزینه طراحی ما به صورت یک لایه شفاف و بدون پس زمینه سفید ذخیره میشه و امکان برداشتن اون توسط اشخاص دیگه امکان پذیر نیست از روی طراحی ما. الان ما چون نمیخوایم از نسخه پرو استفاده بکنیم، بدون زدن این گزینه دانلود رو میزنیم و فایلمون رو در سیستم خودمون ذخیره میکنیم.
بعد از اون فایل ذخیره شده ما در هر جایی که هست رو بر روی اون کلیک میکنیم و کافیه که با کشیدنش و قرار دادن اون در قسمت آپلودز اون رو در قسمت ایمیج قرارش بدیم که این کار میتونیم به راحتی با انجام درگ اند دراپ انجام بدیم، ولی میتونیم از همون گزینه آپلود فایل در بالای صفحه هم استفاده بکنیم، تفاوتی نداره. بعد از ذخیره فایل طراحی و آپلود اون در کنوا وارد پروژه اصلی خودمون میشیم. از قسمت آپلود فایل آپلود شده رو انتخاب میکنیم و بر روی هر کدوم از صفحات طراحی خودمون که ما واترمارک بر روی اون قرار بگیره قرارش میدیم. سایز صفحه طراحی رو میتونیم به دلخواه تنظیم کنیم. میتونیم بزرگتر از صفحه بذاریم و یا مقداری از نوشته ها مشخص باشه و یا حتی میتونیم توی وسط صفحه قرار بدیم. ولی دقت داشته باشید که این لایه بر روی بقیه لایه های طراحی ما قرار میگیره، بنابراین باید روی اون لایه راست کلیک بکنیم و از قسمت لیرز فوروارد رو بزنیم که بر روی همه لایه های طراحی ما قرار بگیره و در نهایت از گزینه ترانسپرنسی میزان شفافیت اون رو تعیین میکنیم. همطور که میبینید چون پس زمینه طراحی ما یک صفحه سفید رنگ هست و شفاف نیست، مقداری از شفافیت صفحه طراحی شده ما در کتاب الکترونیکیمون رو کم میکنه. ولی اگر از گزینه پرو در ذخیره کردن این صفحه استفاده کنیم، طراحی ما به صورت کاملا شفاف بر روی صفحات قرار میگیره و از کیفیت طراحی ما کم نمیشه.